دوستان عزیز و هموطنان گرامی، تازه میدونم که در ابتدا تشکر بکنم از مسئولین محترم برگزار کننده این جلسه که زمینه رو فراهم کردن که همه ما دور هم جمع بشیم و ببینیم در شرایطی که کشور ما در وضعیت بسیار سنگیسا و سبرانی قرار گرفته و این فرقی از تاریخ خودش رو در پیشتر مختلفه چه بکنیم. خب همه ما با تمام امید رفتیم پای صندوق رنگ، حتی کسانی که اعلام تحقیل کرده بودن و آرای بی سابقه ریخته شد به صندوق های رنگ. میدونیم که حتی به دلیل نبود تعرفه و تمام کارشکنی هایی که صورت گرفت، باز هم این رقم چیزی بالاتر از 85% واجبین شرایط شرکت در انتخابات بود که البته طبق معمول آنهابلهی اصل مصادره این آرا رو برای حرفای کلی داشتن، اما متاسفانه یک بدعت تاریخی بسیار مهم اتفاق افتاد. همه ما کم و بیش میدونستیم که در انتخابات تقلب خواهد شد، آرا کم و زیاد خواهد شد، ولی کسی تصور نمیکرد که میزان تحلق به بالای 11 میلیون رای خواهد رسید. شما دیدید که در بیانیه تشکل‌های سیاسی به جمله سازمان مجاهدین انقلاب اسلامی هم به این نکته اشاره کردند که چنین چیزی رو پیش‌بینی نمی‌کردند و خوشبختانه به دلیل اینکه همه مردم سهیم بودن در این به شکل خودجوش هم همه مردم در خیابون ها حاضر شدند و به شکل کاملا مدنی اعتراض خودشون رو نسبت به این حرکت نشون دادن و متاسفانه دیروز که انتظار در واقع این بود که رهبری به گونه دیگه ای عمل بکنه، عملا با این سخنداری نشون دادن که در واقع مدیر اجرایی کلیه این مسائل خود ایشون بودن و یکی دو نکته بسیار مهم رو در اون صحبت اشاره کردن که جای تعجب، همینطوری که آقای احمدی نژاد در طول چهار سال گذشته واژه دولت مهربان رو تفسیر کردن و ما فهمیدیم واژه مهربان یعنی چی، مهربانی دولت مهربانی یعنی چی. یکی از تعاریف بسیار مهمی هم که آقای خامنه‌ای دیروز ارائه کردن تعریف دیکتاتوری بود که من تعریف ایشون رو از دیکتاتوری میخونم شنیدی، ولی چون بعضی از نکات مهم هست لازم دیدم که اشاره کنم. از همه میخوام به این روش غلط خاتمه دهن، اگر خاتمه ندهن مسئولیت طبعات ترجمه آن دوده آنها خواهد بود. وقتی بدانند که با حرکت خیابانی نمیتوان اهرم فشار بر ضد نظام به وجود آورد و مسئولان را قادر کرد تحت عنوان مصلحت زیر بار خواستههای آنها دارند، چرا که تن دادن به مطالبات غیر قانونی زیر فشار شروع نوعی دیکتاتوری است. این تعریفی که آقای خامنه‌ای از دیکتاتوری ارائه کردن، از اون بعد این تعریف رو باید بخواییم که به کتب ادبیات دموکراسی و اینها اضافه بشه، یک تعریف جدید دیکتاتوری ارائه شد و دیدیم که در واقع به چه شکلی صحبت کردن. همه ما از سخنرانی دیروز به این وقت منتظر بودیم ببینیم که واکنش مردم امروز چه خواهد بود، آیا در خیابان ها حضور خواهند رسود که شما حتما خبرها رو شنیدید که از خیابون انقلاب تا میدان آزادی
توسط پلیس ضد شورش تحت کنترل بوده و علی‌رغم این نفر مردم سعی کردن و حتی خیابون‌های منتهی به این خیابون اصلی بسته بوده، ولی با این وقت مردم در محلی که برای آبر پیاده تعیین شده در اونجا حضور داشتن و با آب جوش در واقع این آبپاش‌هایی که محتواش آب سرد نبوده آب جوش بوده اینطوری حمله ور شدن و اخبار ناگوار کننده‌ای شنیده میشه. در کنار این من فکر میکنم که باز همه ما منتظر بودیم که ببینیم که آقای موسوی چه کار خواهند کرد. مجمع روحانیون و سازمان‌هایی که طرفدار ایشون هستن چه کار خواهند کرد که به نظر من بیانیه‌ای که امروز آقای موسوی ارائه کردن مشخص میکنه که ما چه باید بکنیم، استراتژی ما چه باید باشه. در این بیانیه مجدد ایشون تأکید کردن بر انتخاب مجدد و اشاره کردن که آقای خامنه‌ای خواستن مسیر رو از طریق شورای نگهبان تعیین بکنن که شورای نگهبانی که خب بالاخره به قول آقای موسوی بی‌طرفی رو رعایت نکرد از پیش و همینطور در فرآیند برگزاری انتخابات، بنابراین نمی‌توانه باشه. و به ویژه اینکه اصولا ایشون اشاره کرده که 11 میلیون تقلب ممکن نیست، یعنی پیشا پیش معلومه که ما مثلا یه چند صدی رای این برابر بشه که کاملا مشخص قابل قبول نیستش که آقای کردی فقط 300,000 رای در این بیاره و خود رای آقای کردی نشون میده که چه تقلب بزرگی در این انتخابات صورت گرفته و 24 میلیون رای که پس بنابراین نکته مهم اینه که ایشون تاکید بر انتخابات مجدد کردن. بنابراین در همه اجتماع همه کارهایی که ما میکنیم محور اصلی استراتژی که آقای موسوی تعیین کردن برگزاری انتخابات مجدد و این خاص رو ایشون اشاره کرده که تا پایان تا جایی که میتونن ادامه خواهند کرد و اشاره کردن به یک دروغ بزرگ. نکته دوم، طبق معمول رهبری باز اشاره کردن که دشمن رو و اتفاقا رئیس جمهور آمریکا هم حرف بدی نزده بود، باز در این سخنرانی در واقع دولت آمریکا مخدوم شده و انگلیس مخدوم شده. ادبیات همیشگی و بیان انقلاب مخملی که با پول یک صهیونیست است این انقلاب های مخملی رد شده و در این بیانیه آقای موسوی به این هم پاسخ درستی دادن که این در واقع جریان هدایت شده از بیرون نیست. در واقع نکته مهم اینه که بگوییم چه کسی انقلاب های مخملی رو راه میاندازه. آیا یک کسی از بیرون یا وقتی یک نظامی به انحراف پیش میره مردم شروع میکنن؟ بنابراین ما میتونیم پیشگیری بکنیم که از حالا به بعد انقلاب سبز در ایران شکل گرفته تا زمان تا زمانی که مردم به خواسته خودشون برسن. و بنابراین آقای موسوی مجدد تاکید کرده در هر راهپیمایی ها حضور خیابانی. این دو نکته ای که به نظر من بسیار مهم بود. تاکتیک های دیگه هم در اون صحبت هست، مثل این که در واقع بسیجیان برادران ما هستند و